وقت بخیر خدمت همه شما بینندگان عزیز. من علی مهربانی هستم، در خدمت شما هم با برنامه دیگر از سری مجموعه برنامه وطن. خوشحالیم، باعث افتخار منه که مهمون خانه‌های شما هستیم. امشب سه‌شنبه 26 خرداد ماه وقتی نگاه میکنیم به اخبار، شاید تن و بدنمون میلرزه، تو دلمون یک روز خالی میشه، فردای اون امید داریم. اما هدفی که ما داریم در برنامه وطن اینه که اخبار رو با هم دیگه بررسی کنیم، بپردازیم به اخبار، اما نه یک تحلیل ساده، تحلیلی که شاید شبکه‌های دیگه، افراد دیگه انجام میدن، تخصصی تر شاید. اما هدف ما توی برنامه وطن این هستش که یک، صدای مردم ایران باشیم و با واقعیت‌ها با هم دیگه صحبت کنیم در موردش، و دوم اینکه بدونیم امید ما و رویای ما باید بر کجا بنا بشه، بر چه اساس و اصولی بنا بشه، و بتونیم ما تاثیرگذار باشیم بر خودمون، محیط اطرافمون و خانوادهمون، به خصوص افراد مسیحی بینندگان ما. اما امشب در کنار من آقای دکتر توماج آریان هستن. خوشبختم که جناب آریان پذیرایی شما رو میکنم. خوش اومدید به برنامه. درود بر شما جناب مهربانی، درود بر بینندگان عزیز و ملت ایران. زنده باشید دکتر توماج عزیز. من میخوام بحثمون رو بدون هیچ در واقع صحبت اضافه یا مقدمه‌ای که من میخوام انجام بدم ببرم روی قراردادی که توافقی که بین ایران و آمریکا بسته شده. همچنان مشخص نیست، به صورت رسمی علنی نشده مفاد قرارداد، اما یه سری خبرگزاری‌های معتبری یک مفاد قراردادی منتشر کردن که من میخوام با هم دیگه اول بهش بپردازیم. این چیزی که من داشتم بررسی میکردم، یکی از اونها اینه که جمهوری اسلامی و آمریکا و متحدانش درگیری‌های منطقه‌ای و خاتمه بهش میدن. حالا تو لبنان هستش، کشورهای دیگه اطراف اسرائیل هستش، و اینکه میگه آمریکا و متحدانش، لزوما اسرائیل هم قطعا شامل میشه توی توافق، چون متحد دیگه آمریکا تو منطقه نیستش که با نیابتی های ایران بجنگه به صورت مستقیم. من بحثم دفاع نیستش. قسمت دوم این که باید آمریکا و جمهوری اسلامی متعهد بشن درباره نحوه تعیین تکلیف ذخایر اورانیوم غنی شده جمهوری اسلامی، به توافق برسن. بعد غیر نظامی باید باشه، اورانیوم باید خارج بشه، نابود بشه، حالا رقیق بشه، سر اون بحث زیاد هستش. بعد از اون دوباره آمریکا متحد میشه پس از اجرای تفاهم نامه دارایی‌های مسدود شده جمهوری اسلامی رو در دسترس قرار بده. حالا اینکه چه مقداری، تو چه فاصله زمانی، چه بازه زمانی، اینا باز دوباره همه جای بحث داره. و مذاکرات میان جمهوری اسلامی و عمان با مشارکت کشورهای حوزه خلیج فارس برای تعیین چارچوب‌هایی مربوط به خدمات دریایی و کشتیرانی برگزار خواهد شد. بدون چونه چرا هم باید تنگه هرمز باز بشه، و همینطور خب دیدیم که ترامپ هم علنی گفتش و اون محاصره دریایی هم برداشته شد. من میخوام اول خود شما، چون بعد از اینکه این توافق بسته شد اولین باری است با هم داریم صحبت میکنیم تو برنامه وطن، برداشت شما رو در مورد توافق بدونم و نسبت به این حالا خبرایی که داره در واقع به صورت غیر علنی و غیر رسمی درز میکنه بیرون، نظر شما رو بدونم تا بعد بریم سوالای بعدی رو داشته باشیم. بله، ببینید، این تفاهم نامه پیشنویسی هستش برای اینکه اینها در مدت 60 روز با هم مذاکره کنن و به یک توافق جامع و کامل برسن. ولی این تفاهم نامه اولیه یا پیشنویس توافق نامه با اشکالات عمده طرف هستش. این هستش که برنامه موشکی جمهوری اسلامی در این پیشنویس قرارداد اصلا ذکر نشده، برنامه‌های نیابتی جمهوری اسلامی اصلا ذکر نشده، و اینکه وقتی در مورد یک توافقنامه صحبت میشه که طرف‌های دیگر هم هستند مثل اسرائیل، اصلا اسرائیل در این توافقنامه جایی نداره و طرف مذاکره نیست. برای همین این توافقنامه با اشکالات بسیار جدی مواجه هستش. و وقتی که این 14 بندی که الان به صورت غیر رسمی بیرون آمده رو ما بخونیم، یعنی اگر فرض بگیریم که این 14 بندی که الان درس پیدا کرده به بیرون درست باشه، این یک پیروزی بسیار بسیار بزرگ برای جمهوری اسلامی است
و یک شکست بزرگ برای امریکاست. برجام اگر شما ببینید، برجام بسیار بسیار موفقتر و بهتر از این پیشنویس قراردادی بود که الان ترامپ میخواد با جمهوری اسلامی ببنده و من فکر میکنم که این توافق احتمالاً به سرانجام نمیرسه، چون فشارها در امریکا هم بسیار بسیار زیاده. ما میبینیم بله. دموکرات ها بسیار به ترامپ دارند انتقاد میکنن که خب شما برجام رو پاره کردی، الان یه چیزی پایینتر از برجام میخوای با جمهوری اسلامی ببندی. و اینکه جدال در کابینه دونالد ترامپ هم افزایش پیدا کرده. آن چیزی که ما میبینیم این هستش که وزیر دفاع و رئیس سازمان سیا به شدت مخالفت کردن و ترامپ میگه که مخالفت کنید من شما رو برکنار میکنم. و طرف دیگر ماجرا هم اسرائیل هستش که اسرائیل منافع ملیش به شدت با این قرارداد به خطر خواهد افتاد و هم به لحاظ امنیتی و هم به لحاظ اینکه الان در جنگ با حزب الله لبنان قرار داره و این توافق داره میگه اسرائیل نباید به حزب الله لبنان حمله کنه و به جنوب لبنان حمله کنه. برای همین من فکر میکنم که اسرائیل به این قرارداد متحد نشه و به شدت تنش بین امریکا و اسرائیل افزایش پیدا خواهد کرد و همینطور این توافق باید در 60 روز آینده ریزش بیاد به توافق برسه. از اون ور هم جمهوری اسلامی ممکنه دبه در بیاره سر این توافقات این 60 روز آینده. برای همین این قرارداد نه به بار نه به داره هستش و من فکر میکنم که بسیار بسیار سخته که این قرارداد به یک تفاهم نامه اجرایی برسه. هرچند که ترامپ، من در قبل از جنگم که با هم صحبت میکردیم و در میانه جنگ هم به شما گفتم ترامپ هدفش توافق با جمهوری اسلامی است، ولی این توافقی که الان میخواد ترامپ با جمهوری اسلامی ببنده نه از سر قوت و نه از سر برتری بلکه از نقطه ضعف هستش و در کارنامه دونالد ترامپ به عنوان یک شکست سهمگین نوشته خواهد شد. بله، با توجه حالا قبل از اینکه بچه‌ها دیدم تصویر نتانیاهو گذاشته بودم که در واقع اون کنفرانس خبری بود که دیروز داشت. حالا قبل از اینکه بخوام به اون ورود کنم در مورد اسرائیل و نتانیاهو صحبت کنیم که برای ما مردم ایران شنیدن در موردش و واقف بودن از اخبار درون اسرائیل شاید امید بخشتر باشه این روزها. موضوع ترامپ، حالا من نمیخوام نقطه نظر شخصی خودم رو وارد موضوع کنم، میخوام در جایگاه مجری از شما بپرسم اینکه شما فکر میکنید ترامپ شخصی هستش با گذشته و عملکردی که در مقابل جمهوری اسلامی از خودش به ما نشون داده، فردی هستش که به همین توافق بسنده میکنه یا جزوی از اون مسیری هستش؟ به هر حال شما بهتر از من میدونید فشارهایی که بر خودش دولتش بوده، مسابقات جام جهانی داره برگزار میشه در حال حاضر در خاک کشور آمریکا و بهای انرژی، در واقع بهای نفت که وقتی که بالا رفته تورمی شامل شده به جز کشور اروپایی در کشور خودش خواسته یک کنترلی رو انجام بده یا اصلا این توافق و این پیشنویس رو انجام بده تا جمهوری اسلامی رو به مرحله بعد برسونه. چون من فکر نمی کنم این اتفاق بیفته که جمهوری اسلامی بتونه از تمام ایدئولوژی خودش عقب بکشه. شاید قسمتیشو فدای بقای خودشون کنن، اما همه خب دیگه جمهوری اسلامی نمیتونیم بذاریم اسمشو و یک حکومت جدیدی میشه. شما فکر میکنید ترامپ بسنده خواهد کرد به چنین توافقی یا نه این احتمال داره جزئی از بازی اون باشه؟ میدونم پیش بینیش سخته به خصوص شخصی مثل ترامپ، اما برداشت شما رو در مورد آینده میخوام بدونم. ببینید بازی ترامپ نیست. ترامپ واقع میخواد با جمهوری اسلامی توافق کنه و نیروهاشو برگردونه. بحث دیگری هم که هستش این هستش که طرفداران جمهوری اسلامی در سراسر دنیا به شدت بر روی ترامپ فشار میارن. منظور از طرفداران کشورهایی هستن مثل ترکیه و مثل قطر. ما میبینیم که در طول چند ماه گذشته چند بار نخست وزیر و خلیفه قطر بلند شده رفته با ترامپ مذاکره کرده. آخرین بارش دیروز بود در فرانسه و میبینیم که چقدر تاثیرگذار هستش این دیدار با ترامپ. برای همین شما لابی های جمهوری اسلامی رو هم فراموش نکنید. اینها اسلام سیاسی هستن و دوست ندارن که جمهوری اسلامی سرنگون بشه. من فکر میکنم که
ترامپ هدفش مذاکره و توافق با جمهوری اسلامی است، ولی در نهایت این توافق صورت نخواهد گرفت، به خاطر اینکه هم جمهوری اسلامی بازی در خواهد آورد و هم فشارهای زیادی که بر روی ترامپ قرار داره، چه کابینه خودش و چه جمهوری خواهان و چه دموکرات ها. من این رسیدن به این توافقنامه رو ضعیف میدونم. شما لابی اسرائیل رو هم فراموش نکنید که در امریکا قوی است و دولت اسرائیل و اپوزیسیون اسرائیل هم مخالف این قرارداد هستند. همه چیز در مخالفت با این قرارداد هستش، چه نیروهای امریکایی و چه نیروهای غیر امریکایی. برای همین احتمالش کمه، ولی ترامپ هدفش توافق با جمهوری اسلامی است و دوست داره به این هدفش برسه، نیروهاشو سریع خارج کنه از منطقه. بله. خب حرف از اسرائیل شد، چند بارم بچه‌ها نشون دادن. یه کنفرانس خبری دیروز نتانیاهو داشت، بعد گفتش با توافق یا بدون توافق ما هرگز اجازه نخواهیم داد که جمهوری اسلامی دست به سلاح هسته‌ای پیدا کنه. و این پیام اول به شما نسبت به دولت ایران میدونید یا اصلا صحبتش با ترامپ بود یا با آمریکا بود؟ شاید موضع خودشونو و اسرائیل خواستن در قبال آمریکا مشخص کنن. این سوال اولمه و بذارید سوال دومم بپرسم چون مرتبطه، بعد از شما بشنویم. این که شما فکر میکنید اسرائیل اجازه خواهد داد چنین توافقی حتی اگه صورت بگیره مفاد قراردادش ادامه پیدا کنه، طرفین یا خود اسرائیل به اون پایبند آیا خواهد بود؟ آیا اجازه میدیم؟ تو خبرها داشتیم امروز هم دوباره به جنوب لبنان حمله کرده اسرائیل، به خاطر اینکه قبلش خب پهپاد دوباره زده بودن. آیا اسرائیل ساکت میتونه بشینه و اجازه خواهد داد این لگد پراکنی در واقع بخوام بگم لبنان انجام بده، به خصوص حزب الله منظورم؟ ببینید، نتانیاهو بسیار بسیار تحت فشار قرار داره از طرف ترامپ. به هر صورت امریکا متحد اسرائیل هستش و اسرائیل باید مراعات حال امریکا و ترامپ رو بکنه. به هر صورت نتانیاهو بسیار تحت فشار است. از اون ور اپوزیسیون اسرائیل به شدت داره به نتانیاهو حمله میکنه. اپوزیسیون اسرائیل اعتقاد داره که نتانیاهو استراتژی درستی رو در این 3 ماه گذشته پیاده نکرد. به هر روی ببینید این یک واقعیتی است که مشکل اصلی اسرائیل و جمهوری اسلامی هستش. امریکا پاش به این داستان باز شده. تا زمانی که منویات و اهداف اسرائیل پیاده نشه و به هدفش نرسه، این توافق صورت نخواهد گرفت. این یک واقعیتی است. به هر روی اسرائیل با این 14 بندی که آمده بیرون نمیگذاره که این توافق صورت بگیره و به هر صورت اگر که پای منافع ملی خودش صورت بگیره، هم به لبنان حمله خواهد کرد و هم دوباره به جمهوری اسلامی. به هر صورت اسرائیل منافع ملی خودش رو داره و بر اساس امنیت ملی خودش بر این اساس اصلا کوتاه نمیاد. بله، یعنی شما این باور رو دارید که اسرائیل در ادامه اگه چنین توافقی اجرا بشه، حالا اینکه اجرا بشه طرفین به خصوص جمهوری اسلامی سرش بحث زیادی هست، فکر میکنید که از ابزار نظامی اطلاعاتی سیاسی خودش درون ایران که کم نیست، خیلی زیاد و قوی تر از آمریکا هم هستش، استفاده خواهد کرد؟ حالا ترورهای هدفمند، خرابکاریایی انجام بده. من خارج از مرز ایران منظورم نیستش. خب همین الان هم که جنگ و مبادله آتش بین اسرائیل و حزب الله ادامه داره کم و بیش، اما به درون داخل ایران دوباره کشیده خواهد شد یا نه؟ بله مطمئناً. ببینید، نتانیاهو گفت که ما به این قرارداد پایبند نخواهیم بود و مطمئناً اگر که اسرائیل تشخیص بده که جمهوری اسلامی دوباره داره به سوی سلاح هسته‌ای قدم برمی‌داره، مطمئناً دوباره اقدام نظامی خواهد کرد. هرچند که اگر توافق بشه کار اسرائیل سخت‌تر خواهد شد، به خاطر اینکه امریکا متحدشه و نمیخواد که ارتباطش با امریکا به هم بخوره. ولی من فکر میکنم در لحظه آخر به هر صورت اسرائیل منافع ملی خودش رو بر اتحاد استراتژیکش با امریکا ترجیح میده و یک جانبه اگر که تشخیص بده به جمهوری اسلامی حمله خواهد کرد. بله. خب حالا این وسط بزرگترین نگرانی جمهوری اسلامی چی میتونه باشه؟ اگه ما فرض بگیریم توافق، که حالا شما تو صحبتاتون اشاره کردید که انجام و پایبند بودن بهش به نظر شما
رخ نخواهد داد در آینده دقیق مفاد قرارداد بخواد انجام بشه. اما بزرگترین نگرانی جمهوری اسلامی بعد از این توافق چی میتونه باشه حتی اگه اجرا بشه؟ خب خیالش از آمریکا و کشورهای عربی بگیم ما راحت بشه، یعنی دغدغش و نگرانیش باید اسرائیل باشه، طرفداران تندرو رژیم که به مدت 2 ماه 80 روز اومدن در خیابان، هر شب اومدن و خواهان ادامه جنگ و از این صحبت ها بودن. این اختلاف درونی نظام باید باشه و شاید مهمترین عامل و خطرناکترین عامل مردم داخل ایران، مردمی که اکثریتشون خشم، کینه و نفرت پاک نشدنی و نسبت به این نظام بعد از وقایع سالهای گذشته و به خصوص قتل عام 18 و 19 خودشون 18 و 19 دی با خودشون دارن حمل میکنن. کدومش خطرناکتره و باید برای کدومش بیشتر نگران باشه؟ ببینید، آن چیزی که کمتر مورد بحث قرار میگیره در زمینه جمهوری اسلامی این هستش که این محاصره دریایی به شدت به جمهوری اسلامی فشار آورده و جمهوری اسلامی در آستانه خفه شدن بود. جمهوری اسلامی تحلیلش این بود که اگر 1 ماه دیگه این محاصره ادامه پیدا بکنه، قحطی در ایران خواهد آمد و مردم شورش خواهند کرد. برای همین یک قدم عقب گذاشت و با امریکا به یک توافق اولیه دست پیدا کرد. مسئله بعدی این هستش که مقامات ارشد جمهوری اسلامی دارن نگاه میکنن و میبینن که بسیاری از همرده های خودشون و دوستان سابق خودشون در طول این 1 سال گذشته کشته شدن و شما اگر عکس‌ها رو میبینید که 90 تا 95% عکس‌ها افرادی هستن که کشته شدن. برای همین این ترس هم در بین مقامات جمهوری اسلامی هست که ممکنه نفر بعدی اونها باشن. برای همین اینها آمدن و یک استراتژی رو پیاده کردن که با ترامپ یک مذاکره انجام بدن، هم زمان رو بخرن و هم یک تفاهم نامه‌ای امضا کنن که این 2 سال آینده ترامپ بگذره و دوباره بتونن برنامه‌های خودشون رو دوباره در دولت بعدی که حالا احتمالاً یا یک جمهوری خواه انزواگرا باشه یک دموکرات ادامه بدن. برای همین هدف جمهوری اسلامی این هستش که به هر طریق ممکن این 2 سال آینده رو بگذرونن دولت ترامپ و همین که یک فضای باز شه که یک مقدار واردات انجام بدن، نفت بفروشن که این نارضایتی‌های داخلی رو یک مقدار کنترل کنن، چون به شدت تورم در ایران زیاد شده و اگر همین روال ادامه پیدا میکرد تا 1 ماه آینده جمهوری اسلامی با دردسر بسیار وحشتناکی مواجه میشد. برای همین این 3 تا عامل باعث شد که فعلا یک قدم کوتاه بیان، ولی متاسفانه ترامپ هستش که واداده و از فرصت‌های خیلی خوبی که در اختیارش بود استفاده نکرد. خب 3 تا شرط شما گفتید جناب آریان. یکیش مربوط به اینه که رئیس جمهور بعدی آمریکا که حالا ما پیش بینی نمیتونیم بکنیم و بنگاه‌های در واقع پیش بینی هم نمیتونن اینو انجام بدن که رئیس جمهور بعدی که، ولی حالا اگه دموکرات نباشه جمهوری خواه باشه که یک جمهوری خواه منزوی، حالا مثل جی دی ونس که میگن خیلی خواهان توافق هستش و اون شخص باشه. البته دیدیم تو جمهوری خواهان تو نظرسنجی گذشته مارک روبیو در واقع آرای بیشتری آورده که بسیار بسیار دیدگاهش نسبت به جمهوری اسلامی به نظر من کاملتر و تیزتر هستش و شناخت بسیار خوبی از زمانی که در کنگره بوده، نماینده کنگره بوده، ایالت کالیفرنیا و فعالیت‌های سیاسی خودش رو شروع کرده، همیشه داشتیم توی این سالها نسبت به جمهوری اسلامی بوده. حالا اینم شاید یه جور واقعا ریسک بزرگی برای جمهوری اسلامیه. و مردم ایران، چیزی که توی رسانه ها در موردش صحبت شاید نمیشه، میان تحلیلگران سیاسی منظور من هستش، اما آیا مردم ایران میشینن به امید رئیس جمهور بعدی آمریکا؟ آیا تحمل اصلا جامعه میتونه بکنه؟ آیا تاباوری یا جامعه داره که این فشار رو تحمل کنه؟ صحبتتون گفتید شما جمهوری اسلامی میخواد این تحریما برداشته بشه، بتونه، حالا ما صادرات پتروشیمی دیدیم امروز تو خبرها بود که داره آغاز میشه، بتونه صادرات نفت داشته باشه. حالا سرمایه گذاری که گفتن نمیکنن آمریکایی‌ها، اما کشورهای منطقه. مگه این پول قراره وارد جامعه بشه؟ آیا قراره سر سفره مردم بیاد؟ ببینید، به هر صورت 60-70% صادرات نفت ایران هزینه‌هاش برای امور جاری دولت هستش و همین وارداتی که واردات کالای اساسی، دارو و خیلی چیزای دیگه.
برای همین خب خیلی از پول خرج واردات میشه، هرچند که در این پروسه بسیاری رانت و فساد هم هستش، به خاطر اینکه صادرات و واردات دست سپاه پاسداران و نیروهای امنیتی هستش. ولی به هر روی وقتی واردات انجام میشه یک مقدار آرامش در بازار خواهد بود. ولی مسئله بعدی این هستش که ببینید ملت ایران که برای رضایت ترامپ و جمهوری خواهان که قیام نکرد در دیما، یک مشکلاتی بین ملت ایران و جمهوری اسلامی وجود داره که با این توافق حل نخواهد شد. یکی این که این دولت بسیار ناکارآمد هستش، دولت جمهوری اسلامی، و احترام به آرا و نظرات ملت ایران نمیگذاره. برای همین مشکلات با این توافق نامه حل نخواهد شد. مسئله بعدی این هستش که ببینید یک دریای خونی بین ملت ایران و جمهوری اسلامی ایجاد شده. این دریای خون یک شبه از بین نمیره. یک احتمال وجود داره که یک مقدار ملت ایران در ماه‌های آینده آرام بشن و این هستش که جمهوری اسلامی بیاد یک توافق جامع و کامل با امریکا امضا کنه و میلیاردها دلار سرمایه خارجی وارد ایران بشه، یک رفاه اقتصادی حداقلی ایجاد بشه تا مردم حداقل ببینن که یک اتفاقی افتاده و یک مقدار آرام بشن، که این اتفاق هم مطمئنا میدونیم، من و شما میدونیم که این اتفاق نخواهد افتاد. برای همین این مشکلات اضافه خواهد شد، بیشتر خواهد شد و باز هم در یک نقطه‌ای به اوج خواهد رسید و دوباره ملت ایران قیام خواهند کرد و هیچ تأثیری در اون روند مبارزه ملت ایران علیه جمهوری اسلامی ایجاد نخواهد کرد. ببینید من کامل باهاتون موافقم و این یه امر بدیهیه که این اتفاق خواهد افتاد، چون ما ثابت کرده ملت ایران بسیار هوشیاره. نه بخوام الان بیام از خودمون تعریف کنیم، تو بزنگاه تاریخی ما نگاه کردیم جامعه خب معلومه زندگی در جریان داره. یعنی موقع‌هایی که حتی ایراداتی بود توی مدیا، شاید از این اتاق فکر خود جمهوری اسلامی این به مدیا ورود میکرد، میگفتن نسل جوان بی اهمیت نسبت به سیاست و کاری ندارن، اونا درگیر دغدغه‌های خودشون هستن. اما دیدیم که 1401 1404 بیشترین آمار کشته شدگان و تظاهرات کنندگان رو اتفاقا نسل زد ما داشت، نسل جوان ما داشتش و در عین حال که زندگی براشون ادامه داره بسیار حساس هستن. جایی که باید باشن مخالفت خودشون رو علنی میکنن بدون هیچ ترسی و با شجاعت. و در آینده فکر میکنید خب توافق بشه، جنگ داخل ایران حالا از طرف آمریکا نشه، شاید یه سری ترورهای هدفمند اسرائیل بخواد انجام بده، من وارد اون قسمت نمیشم، اما مردم ایران دوباره به خیابان برخواهند گشت، چون شرایط که خودتون گفتید اگه هم تغییر کنه شاید کالایی باشه، اما قدرت خرید مردم که بالا نمیادش، حقوق‌ها که افزایش پیدا نمیکنه، سرمایه گذاری که تو حوزه تخصصی و کار که انجام نمیگیره توسط جمهوری اسلامی. از اصلی ترینش این سیستم فاسد مافیاییه که به خوبی شما تو تحلیلتون اشاره کردید. فکر میکنید مردم دوباره به خیابان خواهند آمد به زودی یا خیر؟ بله ببینید از 6 ماه از دی ماه که حدود 6 ماه میگذره 2 الی 3 میلیون نفر از ایرانیان بیکار شدند. تورم در این 6 ماه گذشته سر به فلک کشیده و نزدیک 100% شده. این مشکلاتی نیستش که مردم بخوان نگاه کنن و تحمل کنن. میزان فقر ایرانیان به شدت افزایش پیدا کرده و روندی هم برای بهبودش مشاهده نمیشه. وقتی شما ناامید باشید باز هم شورش ناگزیر خواهد بود. شورش و قیام یک مسئله است که در فشار اقتصادی، سیاسی و اجتماعی رخ خواهد داد. برای همین من امیدوارم که بسیار امیدوار هستم که به زودی دوباره این اتفاق بیفته، چون راه دیگری نیست و متاسفانه ملت ایران باید راههای دیگری رو هم در فکرشون داشته باشن، چون جمهوری اسلامی سلاح داره و ملت ایران بی سلاح هستن و ممکنه ما بریم به اون سمت که قیام‌های مسلحانه محدودی هم در جای ایران انجام بشه، چون با توجه به این فشارهای نظامی که جمهوری اسلامی بر روی ملت بیگناه ایران اعمال میکنه، رفتن به سوی نبرد مسلحانه در آینده نزدیک اگر فشارهای افزایش پیدا کنه ناگزیر خواهد بود.
و فکر میکنید برای جمهوری اسلامی عادتشه، هیچ جوابی برای اعتراض نداره، هیچ پاسخی نداره به دلیل منشأ ایدئولوژی که داره، اما وقتی که میبینه مردم به خیابان میان سرکوب میکنه، تنها کاری که بلده. آیا نیروهای تندروی نظام که الان شاکی هستن، شما دارید میبینید جنگ داخلی بینشون صورت گرفته، حاضر خواهند شد برای حفظ نظام، دوباره نظامی که شاید 47 سال بهشون دروغ گفت، فریبشون داد، نه تنها انتخاب رهبرشون رو نگرفت، انتخاب فرماندهان کشته شدهشون رو نگرفت، بت‌هایی که برای خودشون ساختن و بلکه رفت با قاتل اونها دست دوستی داد و توافق امضا کرد. آیا این افراد حاضر خواهند بود دوباره برای جون خودشون رو به خطر بندازن تا نظام رو حفظ کنن یا خیر؟ متاسفانه باید بگم که این اتفاق صورت خواهد گرفت و هسته سخت جمهوری اسلامی که بسیار ایدئولوژیک هستند باز هم در صورت قیام ملت ایران دست به اسلحه خواهند برد و از نظام جمهوری اسلامی دفاع خواهند کرد، به خاطر اینکه اینها میدونن که اگر جمهوری اسلامی صعود کنه هیچ جایی در ایران و سایر نقاط جهان ندارن و تمام تلاششون رو میکنن که نظام جمهوری اسلامی حفظ بشه. برای همین من مطمئن هستم که این طیف ایدئولوژیک چند درصدی که طرفدار جمهوری اسلامی هستند باز هم مثل دیما دست به اسلحه میبرند. و سوال آخرم تو این مبحث، میخوام یه بحث جدیدی هم باز کنم با شما که اونجا هم سوال دارم نسبت به تقویم روزی که داریم، این که شما فکر میکنید بعد اون قتل عامی که صورت گرفت در جنبش و خیزش آینده، خب حالا شما، من متوجه این میشم و قبولم دارم ایدئولوژی یه سری از افراد تغییر نمیکنه، پایبندی که بهش دارن، اما ما ریزش هایی هم داریم میبینیم از طرف افرادی که به نظام وابسته هستن، حالا اونهایی که واقعا گول خوردن، نه اونهایی که سود و منفعت دارن. دو تا بحث متفاوت هستش. شما فکر میکنید بعد از بزرگترین قتل عام خیابانی که دریای خونی که جمهوری اسلامی در 18 و 19 دی ماه را انداخت، تو جنبش بعدی، خیزش انقلابی بعدی که مردم به خیابان خواهند آمد، مردم جمعیتشون کمتر خواهد شد یا گسترده تر خواهد بود؟ نه، مطمئنا جمعیتشون بیشتر خواهد بود. ببینید وقتی که فشارهای اقتصادی آنقدر زیاد باشه طیف بیشتری از مردم وارد خیابان خواهند شد. ما نسبت به 4 سال پیش، نسبت به 5 سال پیش تعداد فقرای بیشتری در جامعه داریم. فشار اقتصادی بسیار بسیار زیاده. جوانان هیچ آینده‌ای در کشور به لحاظ تحصیلی، به لحاظ شغلی و به لحاظ رتبه‌بندی اجتماعی ندارند. برای همین ما با یک جامعه بسیار عصبانی و شورشی مواجه هستیم که در زمان مناسبش که اتفاق بیفته باز هم تعداد بسیار بسیار زیادی از مردم ایران به خیابان‌ها خواهند ریخت. بله، خب همونطور که امروز میدونیم 26 خرداد وقایع زیادی تو تاریخ کشور ما توش رقم خورده. یکی از اون وقایع که من به خوبی حضور ذهن دارم و یادم هستش 22 خرداد سال 88 بود که در واقع اون جنبش سبز شاید برای اولین بار مردم داخل ایران متوجه این شدن که صندوق رأی، اینجوری بگم، صندوق رأی نمیتونه نظر مردم رو مشخص کنه و عملا نظر و رأی مردم اهمیتی نداره و میگفتن دیگه اون رأیی که 7 صبح 8 صبح توسط رهبر پیشین نظام تو صندوق میفته همونه که کلا مسیر نظام رو مشخص میکنه. و بعد از اون من سوالم از شما اینه، از اول از 88 تا به الان ما چه مسیری رو طی کردیم مردم ایران، به کجا رسیدیم، چه چیزهایی رو یاد گرفتیم که بهای زیادی هم بهاش دادیم، و قسمت دوم این که شما فکر میکنید جامعه امروز ایران دچار یک فرسودگی یا ناامیدی شده یا نه از اون ور جامعه یاد گرفته بهاهاشو محدودتر کنه و خواسته هاشو دقیق و هدفمندتر. ببینید از خرداد ماه 88 تا الان 17 سال گذشته. این یک کودتای انتخاباتی بود که توسط سید علی خامنه‌ای و همین پسرش که الان جانشینش شده برنامه‌ریزی شد و اجرا شد. ما می‌بینیم که بعد از این کودتای انتخاباتی که میلیون‌ها نفر به پای صندوق‌های رأی آمدند و به میرحسین موسوی رأی دادند و آنها با کودتای انتخاباتی نذاشتن که میرحسین برنده بشه،
می‌بینیم که در 17 سال بعدش جمهوری اسلامی روز خوبی نداشت. یعنی شما می‌بینید که در سال 92 میلیون‌ها نفر آمدن و به روحانی رأی دادن، در سال 96 دیماه قیام شد، در 98 قیام شد، در 1401 قیام شد، در 1404 هم قیام شد. این نتیجه اون کودتای انتخاباتی بود که سید علی خامنه‌ای آمد و به وجود آورد و در نهایت جون خودش رو هم بر سر این نادانی خودش از دست داد. ما می‌بینیم که در 17 سال گذشته ملت ایران به این نتیجه رسیدن که جمهوری اسلامی قابل اصلاح نیست. صدها نفر در خرداد ماه و تیر ماه 1388 کشته شدند در ایران و این بزرگترین جنبش اجتماعی ایران در اون زمان بود و بیشترین کشته ها هم داد نسبت به وقایع قبل خودش. به هر صورت ملت ایران در طول این 17 سال که مداوم در حال اعتراض به جمهوری اسلامی هستش به این نتیجه رسید که جمهوری اسلامی قابل اصلاح نیست و می‌بینیم که هر بار قدرتمندتر از سری قبل و مرحله قبل به خیابان‌ها میاد و بر علیه جمهوری اسلامی قیام میکنه. به هر صورت خرداد 88 نقطه عطفی بود که ملت ایران میلیونی به خیابان‌ها آمد، مخصوصا در شهر تهران، و حرف خودش رو برای نخستین بار به صورت عمومی زد و مردم جهان متوجه شدند که ملت ایران با جمهوری اسلامی بسیار بسیار مخالفه و این روند 17 سال ادامه پیدا کرده و ما میبینیم که هر بار هم قدرتمندتر میشه. من فکر میکنم که مراحل بعدی قیام و خیزش ملت ایران بسیار بسیار گسترده تر از مراحل قبل باشه. میبینیم که در سال 1401 به مراتب بزرگتر از سال 88 بود و در سال 1404 به مراتب بزرگتر از سال 1401. گستردگی اینها به ما نشون میده که میزان مخالفت ملت ایران با جمهوری اسلامی روز به روز و سال به سال در حال افزایش هستش و این حکومت گریزی جز سقوط نخواهد داشت. بله، باهاتون هم نظر هستم. قطعا سقوط جمهوری اسلامی توسط خود مردم ایران رقم خواهد خورد. حالا کشور خارجی کمک بکنه و توی این مسیر کمک باشه چقدر عالی، ما خوشحال میشیم، استقبال هم میکنیم. اما مردم هم خودشون میدونن. رو حرف ترامپ، رو فراخوان ترامپ کسی نرفت به خیابان ها، کسی برای کنگره آمریکا، برای حتی اسرائیل به خیابان ها نرفت. مردم هدفشون مشخص بود و مشخص هستش. این خونی که دادن، این بهایی که دادن فراموش نمیشه و فکر میکنم بزرگترین قدرت رو خود مردم ایران دارن که غلبه خواهد کرد بر این پلیدی، بر این سیاهی، بر این ظلم و جان افرادی که واقعا دارن حکومت میکنن به ناشایستگی، دارن جون مردم ایران رو میگیرن برای چند روز، چند ماه، شاید یا به خیال خودشون چند سال بتونن بیشتر حکومت کنن. فدای یه تار مردم ایران باشه که این شکلی نجیب دارن زندگی میکنن. فشار اقتصادی بسیار زیادی است. ما وقتی ارتباطاتمون رو داریم با مردم داخل داریم، واقعا شرایط زندگی خیلی عجیب و سخت هستش. برای ما که خارج هستیم درکش خیلی سخت، کمتر هستش، اما امیده وجود داره. امیدی که اتفاقا از داخل به ما مردم خارج از ایران در واقع انتقال پیدا میکنه تا اینکه بتونیم ادامه بدیم این جنگو جلو ببریم، صدای اونها باشیم. من دوست داشتم جناب آریان عزیز، سوالای من تموم شد و موضوع رو بستیم با هم دیگه، اما دوست داشتم در حد 2 دقیقه شما صحبتی با مردم داخل ایران اگر دارید از این تریبون استفاده کنید و حالا میتونه پیغامتون دلی یا شخصی هم باشه. در خدمت شماست این 2 دقیقه. بله، سپاسگزارم. ببینید، ما نباید به صورت کوتاه مدت و مقطعی ناامید بشیم یا خیلی امیدوار بشیم. این یک مبارزه است که ملت ایران سالهاست بر علیه جمهوری اسلامی انجام داده، انجام میدهد و انجام خواهد داد. ترامپ سیاست‌های خودش رو داره و ممکنه با جمهوری اسلامی به توافق برسه و ممکنه نرسه که احتمالش به نظر من بسیار بسیار کم هستش با توجه به فشارهایی که اسرائیل و دیگر کشورها و دیگر همپیمانان امریکا باهاش دارن. ولی به هر صورت هدف ما و هدف ملت ایران سرنگونی جمهوری اسلامی است. ترامپ ها و امثال ترامپ ها میآیند و میروند. مشاهده میکنیم که تعداد زیادی از
رؤسای جمهوری امریکا در طول 47 سال گذشته آمدند و رفتند و کمکی هم به ملت ایران نکردند. آن کسی که یار و یاور ملت ایران هستش خودشه و ما باید متکی به خودمون باشیم. سیاست‌های کشورهای خارجی نباید تأثیر روی برنامه‌ها و آرمان‌های ملت ایران داشته باشه. من فکر می‌کنم که بهترین یار و یاور ملت ایران خود ملت ایرانه و در نهایت پیروزی از آن ملت ایران خواهد بود. شکی درش نیست. آقای توماج آریان، دکترای علوم سیاسی، مهمان امشب برنامه ما بودن. متشکرم ازتون. سپاسگزارم. بله، بدون مقدمه چینی برای بخش بعدی بریم ویدیو رو نگاه کنیم و داستان یک قهرمان دیگر رو با هم دیگه بشنویم از فاخته عزیز. فرزند ایران جان فدای وطن امیرحسین وند الوند، جوان 21 ساله از تهران که با شلیک گلوله مستقیم مزدوران جمهوری اسلامی جاویدنام شد. به کدامین گناه؟ جوانی که سرشار از عشق و امید بود، پسری که روزهای زندگیش را به عشق فوتبال، تلاش و آرزوهای بزرگ می ساخت و ادامه می داد. امروز به یادگاری دردناک در دل خانواده و مردمش تبدیل شده. جوانی خوشقد و قامت، خوش اخلاق، پر انرژی و مهربان، پسری که می توانست سالهای آینده را با موفقیت و افتخار و سربلندی پشت سر بگذارد و نام خود را در زمین فوتبال و در میان کسانی که دوستش داشتند جاودانه کند. امیرحسین تنها یک فوتبالیست جوان نبود، او فرزندی برای مادر داغدار و خانواده عزیزش، اقوامش، دوستانش و همورزشی‌هایش بود. تمام آنها داغدار نبودن وجود پرمهر او هستند. مادر هنوز هر روز اتاق و وسایلش را مرتب می کند و از غمش می سوزد. می گوید امیرحسین هنوز منتظرم تا در را باز کنی، از کار برگردی، از روزت بگویی، غذا بخواهی. من هنوز هر روز با یاد تو نفس می کشم.
او رویاهایی داشت، رویاهایی ساده و زیبا از آینده‌ای روشن، از پیشرفت، از موفقیت، از اینکه روزی بتواند باعث شادی و افتخار خانواده و مادر عزیز و کشورش شود. اما زندگی او را در جوانی، در حالی که هنوز هزاران آرزو در دل داشت، با حادثه‌ای تلخ و ناباورانه متوقف شد. خانواده‌ای که باید شاهد رشد و شکوفایی او می بودند، مادری که باید عروسی او را می دید، امروز با جای خالی سنگین نبودن او روبرو هستند. جای خالی پسری که خنده هایش انرژی و حضورش گرمای قلب مادر و عزیزانش بود. مادری با دل شکسته روزهای سخت نبودن فرزند عزیزش را می گذراند. خانواده بدون او چه کند؟ پسری که می توانست آینده‌ای درخشان برای خود و خانواده بسازد. پرسشی در دل بسیاری مانده است. چرا باید جوانی که با این همه امید و توانایی پیش از آن که فرصت ساختن آینده‌اش را پیدا کند از زندگی و دنیایش جدا شد و عزیزانش را ترک کرد؟ امیر حسین می توانست سالها زندگی کند، بدرخشد، موفق شود و برای خانواده و سرزمینش افتخار بیافریند. یاد او برای کسانی که دوستش داشتند همیشه زنده خواهد ماند. یاد جوانی که آرزوهایش ناتمام ماند و بر زیر خاک رفت، اما نام و خاطرش در قلب عزیزانش باقی خواهد ماند. روحت شاد، یادت جاوید، امیر حسین عزیز. ایدان باد امیر حسین عزیز، تسلیت به خودش، مردم ایران و خانوادش. قربونتون بشم. مرسی، ممنون که یک شب دیگه ما رو نگاه کردید، مشاهده کردید و فردا شب ساعت 10 شب به وقت ایران مثل تمام شب‌های گذشته مهمان خانه شما خواهیم بود با برنامه دیگر از سری برنامه‌های وطن. مرسی، لطفا محافظت کنید از همدیگه و این روزها کمی با همدیگه مهربان‌تر باشیم. متشکرم.